یه پرنده کزلی پیتزای چیکن استرو الو سلام خوبه آقای کایدان شما هستین؟ قربانتون برم هیچی می‌خواستم مطمئن بشم شماره خودتون توی یه شماره دیگه نزدیک شماره شما میسکار از گوش مغازه و با خط خودم گرفتم تو ببینم خودتون هستین بله آره شما خودم سرویس داشته باشید بله خیلی شکریم خواهش می‌کنم مراقبین عزیزم حتما با مشتاق دیدار هستیم تشریف بیارید بله اگر خواستید میتونم به دیوانای آزمایی من اون هجوم‌خوری آماده است داره الان پک میشه یه ظرف ببینید علی ایجادی آماده نشد یه پرنده کزلی امین میگید پرنده یلا رفتی بیرون لپتاپ جمع بفرمایید بگیر آقا خانم از اینا سفارشی عکس
خب یه دونه پیتزای چیکن استروگانوف که میشه این، قیمتش هست 417,000 تومان و پیتزای سالت یا همون نمک 413 تومان. یه دونه دلسترم 41 تومان و جمع فاکتور ما 871,000 تومان. رستوران نمک 1001 شب، آره 1001 شب، آره. میخوام با این ساعت هست بگیرم، نمیدونم. چون بالاش خیلی کف داره. بله بله 12 تا ببینید حالا فکر کنم الان در حال آماده تقریبا اندازه‌های این بعدی هر خوش برای چیه؟ معمولا برای چند نفر است؟ این یک نفر است 200 گرم تو خالص با نفر است شما و 18 علی یه چند تا شکل ظاهرش آره